برای بحث بیشتر در این مورد اجمل حمید عبدالرحیم زی رئیس روابط عامه و سخنگوی وزارت مالیه با ما هستند. آقای عبدالرحیم زی خوش آمدید. امسال چقدر کاهش در بودجه ملی آمده؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و تمام مردم افغانستان تقدیم می‌دارم. بودجه که امروز وزیر صاحب مالیه در جلسه عمومی ولسی جرگه اشتراک ورزیده بودند درباره سوالات و پیشنهاداتی که وکلای معزز افغانستان درباره بودجه سال 1397 داشت، خوشبختانه پکیج معلوماتی یا پرزنتیشنی که وزیر مالیه ارائه کرد تمام سوالات که اونا داشتن برای از او به گونه جواب گفته شد و قناعت از اونا را حاصل کرد. حتی ضرورت پیدا نشد که اونا سوال مطرح کنند. به شکل مجموعی بودجه 1397 که ما ساختیم در حدود 361 میلیارد افغانی که ما پیش بینی کردیم، این بودجه است که تفاوتش با سالهای قبلی است که ما مصارف و عواید به شکل واقعی پیش بینی کردیم. به این معنی هر پروژه یا هر برنامه که در بودجه جابجا شده ما را طور سنجش کردیم که برای تطبیق از او یک مکانیزم نهایی ساختیم که بر اساس از او چیزی که پیش بینی شده در وقت و زمان معینش تطبیق شود. یعنی فوکس یا توجه اساسی ما بالای مقدار بودجه نیست، بلکه بالای مصرف معصر و مثمر بودجه است که این باز طبعا بر اساس اولویت‌های مردم افغانستان در نظر گرفته شده، بر اساس وضعیت فعلی افغانستان. خب حالا چقدر از پیشنهادات که از سوی مجلس برای تعدیل سند بودجه برای شما داده شد، چقدر شما از اونها استفاده میکنید و چقدر اونها رو استفاده نمیکنید؟ نظریات وکلا هر آنچه که بر اساس منافع ملی افغانستان باشه، هر آنچه که در چارچوب امکانات ما باشه، چون بودجه ملی بر اساس امکانات ساخته شده و هر آن چیزی که بر اساس قوانین نافذه افغانستان باشه و بر اساس نیازمندی های مردم افغانستان باشه، او طبعا در بودجه ملی افغانستان در نظر گرفته شده و در نظر گرفته میشه. جناب وزیر در مجلس از پروژه های زمینه‌ای یاد کردن. این پروژه کدام پروژه هستند؟ یعنی ما پکیج معلوماتی را که برای وکلا ارائه کردیم که بودجه است، در کنار از او تفسیر و توضیح هر پروژه و هر برنامه را ما ارائه کردیم که پروژه ها و برنامه ها به چه مقدار پول در کدام ساحه در کدام ولایت در نظر گرفته شده و بر اساس کدام مکانیزم تطبیق میشه. یعنی ضمیمه بودجه اونو پروژه ها و برنامه های است که ما برش امکانات مالی داریم، کارهای تدارکاتی از اونا پیش رفته، بعضش در حالت تطبیق است و بعضی در حالت ازی است که به حالت نهایی خود برسه. اونو تمام موارد ما من حیث یک پکیج چند درصد در بودجه امسال شما گنجاندین؟ در مجموع بودجه امسال ما یک کار کردیم در طول 3 سال. اونو پروژه ها یا برنامه هایی که به نام در بودجه ملی افغانستان وجود داشت، مکانیزم تطبیقی بر از او موجود نبود، امکانات مالی بر از او موجود نبود، ما اونا را پشت سر گذاشتیم. چیزها یا برنامه ها یا پروژه های را گرفتیم که هم مکانیزم تطبیقش وجود داشته باشه، هم امکانات مالی وجود داشته باشه و هم در اولویت مردم افغانستان بیاید. مثلا بخش کلینیک است، معارف است، شفاخانه و پل و پلچک یا موضوع آبرسانی. اینی موارد است که همون نیازمندی های مردم افغانستان هم دیگه است و ما توانستیم بر از امکانات مالی هم در نظر بگیریم. حالا وزیر مالیه در نشست امروز مجلس گفتند که ظرفیت مصرف در نهادهای بودجه وجود نداره. این به چه معنا است؟ آیا پروژه که شما مشخص میکنین این عملی نمیشه یا موضوع دیگر است؟ ادارات به دو کاتگوری تقسیم میشه. بعضی اداراتی که وضعیت مصرفشان خوب بود، در سال 96 ما لیست از اونا را اعلام کردیم که تا کدام حد اونا مصرف کردن که وزارت مالیه در 95% قرار داشت. اداراتی که وضعیت مصرفشان خوب نیست، ما بالا یک سیستم کار کردیم که هم ارتقای ظرفیت صورت بگیره، هم اونا تجربه از تجارب ادارات استفاده کنند که وضعیت مصرف از اونا خوب است، تا هر آنچه را که ما در بودجه پیش بینی کردیم، بخش‌های مختلف و سطح حکومت 8 سکتوری که ما داریم، تمام از اونا در وقت و زمان معین از او تطبیق شود و اداراتی که در قسمت تطبیق مشکل داره در قسمت ظرفیت سازی از او طبعا کار صورت میگیره. تشکر از شما. تشکر، زنده باشید.